وا ویلا خیال کردی قهرم، حالا اومدی واسه آشتی، نمیگی چرا رفتی و ما رو تنها گذاشتی عزیزم. بابایی رقیه بمیره که بالای ابرود کبوده، مگه گریه کردی که اینجور سر و رود کبوده عزیزم. سر جاش دیگه نیست حواسم، وا ویلا ببین پاره پاره است لباسم، وا ویلا یه چند وقتیه که گرسنه خوابیدم، یکم نون می آوردی واسم، وا ویلا